فرمایند که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم با سوی جوانها گفتن که یا معشر الشباب، گفتن ای جمعیت جوانها، انسانهای بیزن، علیکم بالباء، گفتن برای خودتون زنگیری را ضرور بدونه، حرکت کنه که زن بگیره. جناب پیغمبر گفتن فانه اغض للبصر و احسن للفرج، تن زن برای شما دو فایده، دو خوبی داره. یکمش برای نوری چشم شما هست، چشمهای شما را روشن میگردانه. روشنی چشمیه که زندگی تا آباد میکنه، خانه تا آباد میکنه، فرزند تولد میکنه، تمام کارهای زندگی تا میکنه. دویمش برای یعنی شهوتهای شما خوب است که شهوت شما را پس میکنه. اون لحظه که مثلا اشتیاق و شهوت بلند شد نمیکوی برای زنا کنی، وقتی در کنارت باشه حلاله خودت استفاده میبری. فمن لم یستطیع، اگر کدامی از شما جناب پیغمبرتان زن گرفتن نتونه، فعلیه بالصوم، او باید روزه بگیره. روزه گرفتن هم شهوت انسان پس میکنه. جناب پیغمبر گفتن فان الصوم له وجاء، روزه خودش یک یعنی پرده هست که سر راه انسان از یعنی گناه کردن منع می‌داره. جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم در حدیث دیگر فرمودند که ان المرأة تنکح علی دینها و مالها و جمالها فعلیک بذات دین تربت یداک. جناب پیغمبر گفتن که زن انسان برای 4 چیزش میگیره. زن انسان برای 4 چیزش میگیره. یا برای دینداریش میگیره، زنی صالحه است. بعضی انسان ها میگن دختر نمازخوان و قرآن خونه به اون خاطر گرفتمش. بعضی برای جمالش، دختره که بزیبه به خاطر بزیبیش گرفتش. بعضی دیگه به خاطر نسبش که دختر فلانی دوملا های، دختر رئیس های، فلانی دختر شیف های، ای روی مقصد نسبش. بعضیش از روی چی؟ مقصد دارندگیش. و در آخر حدیث جناب پیغمبر گفتن که شما زن دیندار، زن صالحه عبادتگر را بگیرید. وقتی زن پاکیزه را یافته، مالتون در خاک بزنه، یعنی تمامی اگر چی مهرش قیمت هم باشه گفتید زن صالحه را بگیرید، چون که او چی از زراعتگاه حاصل شما هست. اگر او خوب باشه، صالحه باشه، برای شما فرزندی خوب به دنیا میاد. اگر ناپاک باشه، برای شما فرزندی خوب به دنیا نمیاره. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در دیگر حدیث میفرمایند که ان الدنیا كلها متاع و خیر متاع الدنیا المرأة الصالحه. گفتن دنیا همش متاع است. متاع گفتن یعنی دارندگی، مال، چیزی که انسان صاحبش میشود. تمام دنیا گفتن متاع. جناب پیغمبر بهترین متاع دنیا چیه؟ زنی صالحه. جناب پیغمبر گفتن یگان چیز، یگان مال، یگان دارندگی، یگان یعنی منصب، یگان چیز در بین نعمتهای خدا به زن نمی برمده. یعنی که جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفتن که بهترین متاع دنیا زنی صالحه های. و رسول اکرم صلی الله علیه وسلم در روایت دیگر می فرمایند که حبب الی من الدنیا النساء و الطیب و جعل قرة عینی فی الصلاة. گفتن از همه هستی دنیا من 2 چیز بسیارتر دوست می‌دارم. از همه زیادتر ای دنیا جناب پیغمبر گفتن 2 چیز دوست می‌دارم. یکم چیزی که زیاد دوست می‌دارم این زن است که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم همراهی همسرهاش، همراهی یعنی ام المؤمنین ها بسیار معامله خوب داشت. حضرت عایشه مادر میگه جناب پیغمبر وقتی میگه همراهی من میومد صحبت میکرد و من یعنی شش بخیر میکرد، فکر میکردم که از همه دوست داشته ترین زنهاش من هستم. اما وقتی که با دیگر زنهاش میدیدوش میگه رشک میبردم، بخیلی میکردم که این جناب پیغمبر من بد میدیده باشه و دیگر زنهاش خوبتر معامله داره. یعنی جناب پیغمبر با تمامی همسرهاش خوش معامله بود. حضرت خدیجه مادر یکم زنش بود، پیش جناب پیغمبر 2 شوهر کردگی بود. غیر از این از جناب پیغمبر 15 سال کلام بود. 15 سال از جناب پیغمبر صلی الله علیه وسلم کلام بود. وقتی میگه عایشه از دنیا، خدیجه از دنیا بندگی کرد، وفات کرد، رفت، جناب پیغمبر میگه هر سال به نام حضرت خدیجه مادر گوسفند میکشت، صدقه میکرد، تقسیم میکرد. و پیرزنها زنهای سال رفته میگه خانه می اومدن، حضرت عایشه مادر میگه وقتی خانه می اومدن بعد میگفتم یا رسول الله اینها کی هستن؟ پیرزنها نزد شما میان دایم. میگه جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم که اینا 2 گونه های خدیجه ان. گفت اینا 2 گونه های خدیجه ان
به خاطر همون یاد خدیجه نزد من میآید. بعد میگه من از روی رشک، از روی البته باغچون ها با هم دیگر بخیری دارند و از روی رشک من گفتم که یا رسول الله کمپیر از فراموش نکردی. اما پیرزنی که 15 سال اخیر کلام بود از فراموش دائما خدیجه میگوید ای خدیجه بهتر شو یافته. جناب پیغمبر از که عایشه مدام میگه خود مد نظر داشتم ای خدیجه بهتر یافته. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه بچنان در غضب و قهر شد که چهرهش دیگرگون شد و ای عایشه یگان کسی شما گفت جای خدیجه را گرفتن نمیتونید. یعنی که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم با تمامی همسرهاش خوش معامله، به تمامی همسرهاش دوست می‌داشت. صحابه روایت میکنن میگه وقتی در سفر بودیم جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم همراه حضرت عایشه مادرمون بود. میگه ما را که شما کمی پیشتر برای من همراه عایشه کار دارم. اونها پیشتر رفتن. میگه پیشتر رفتیم بعد در دل مخیف پیدا شد که اگه دشمن پیدا نشه حضرت ضرر برسانه. بعد ایستادیم گشتیم نگاه کردیم میگه دیدیم که جناب پیغمبر همراه حضرت عایشه مادرمون پیگه دارن دویدنه کوک تیز میدوه. جناب پیغمبر کمی میدوید میگه با می ایستاد حضرت عایشه مادرمون میگذشتش، یعنی با این طرز با او شوخی میکرد، هزل میکرد، یعنی که همراهی همسرهاش هزل میکرد. عایشه مادر میگه جناب پیغمبر وقتی حجره من می آمد وقتی میشد که لباسش میدوخت خودش، یعنی من کار نمیفرم میدوخت، یا اینکه میرفت بوز میجوشید، یا اینکه میگه جاگه میانداخت. میگه من بسیار زور میامد. میگفتم یا رسول الله من بد میبینی از من نمیخورد که خودت کارا را میکنی؟ میگه جناب پیغمبر میگه عایشه بچنان دوست میدارم که دیلم نمیشه کارت بفرمایم. یعنی بگو که جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بهترین ما بود. خداوند در قرآن میگه لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. برای شما ای امت در محمد صلی الله علیه و سلم عبرت‌های شما خودتون به هم مانند کنید و غربی ها و غیری ها نه. امروز متاسفانه غربی ها رفتار که دارید جناب پیغمبر را گفتن در معامله با همسرهاشون. مسلمانی ما خفامون، مسلمانی ما اگر یک انسان زنش دوست بداره و زنش رفتار خوب داشته باشه و لهجه اوزه میگه شما شدگی نه، باید محبت داشته باشه، دوست بداری، رفیق حیاتای، مادر فرزنداتای، آباد کننده زندگی و حیاتای. جناب پیغمبر گفتن از همه دوست داشته ترین چیزهای دنیا برای من یکم زن است، دویمش خوشبویی و جعل قرة عینی فی الصلاة و نور چشمهای من در نماز. جناب پیغمبر در نماز چشمهای من نورانی میشه.